با اعلام روز یکشنبه به عنوان عید فطر از سوی آیت الله خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی ایران، مراسم نماز این عید در شهرهای ایران برگزار شد. آیت الله خامنه ای در سخنانی که بعد از نماز عید فطر ایراد کرد، به موضوع فلسطین پرداخت و گفت دولت‌ها و ملت‌های اسلامی مراقب توطئه پنهانسازی مسئله فلسطین باشند. رهبر جمهوری اسلامی ایران همچنین در سخنرانی کوتاه امروز خود بار دیگر مدعی شد اسرائیل قده‌ای سرطانی در قلب دنیای اسلام است. با اینکه چند مرجع تقلید مانند آیت الله خامنه ای امروز را روز عید فطر اعلام کردند، اما برخی از مراجع تقلید هم روز دوشنبه را عید اعلام کردند. آرش سیگارچی خبرنگار صدای آمریکا در این استودیو با ماست. آرش، موضوع اعلام زمان دقیق عید فطر معمولا در ایران میدونیم که مناقشه برانگیزه. امسال چطور بود؟ آیا بین مراجع آیا واقعا اختلافی بود؟ مانند چند سال اخیر امسال هم این مشکل وجود داشت. من نشستم سایت ها و خبرگزاری هایی که اعلام میکردم به نقل مراجع رو چک کردم. امروز رو روز یکشنبه ای که درش هستیم، آیت الله جوادی آملی، صادق روحانی، صافی گلپایگانی، یوسف ثانی و آیت الله خامنه ای به عنوان روز عید فطر اعلام کردند. اما خب یه سری از مراجع هم هستند که فردا رو عید اعلام کردند، از جمله ناصر مکارم شیرازی، شبیری زنجانی، علی سیستانی و آیت الله حسین وحید خراسانی که در واقع هیچ آرایش سیاسی خاصی هم نداره. می‌بینیم که در دسته ای که با آیت الله خامنه ای همزمان عید اعلام کردند، آقای یوسف ثانی هستند. اما در مقابل از روحانیون نزدیک به آیت الله خامنه ای، یعنی آقای مکارم شیرازی، فردا رو اعلام کردن. شاید به نوعی این متفاوت باشه، به هر حال بحث تکنیکی هستش به نوعی، و هر سال تقریبا شاهدیم که دو نوع اعلام میشه. و خب خیلی از مراجع، من سایتاشون رو چک کردم، آپدیت نبود و نتونستیم نگاه کنیم ببینیم چه روزی رو اینا عید اعلام میکنن. آرش، مطابق معمول آیت الله خامنه ای بعد از نماز عید فطر سخنرانی دارن، و آیا نکته مهمی در سخنرانی امروز ایشون بود؟ شاید مهمترین نکته ای که به نظرم رسید، چون از صبح نگاه میکردم، این بود که خیلی سخنرانی کوتاه بود. در واقع اولا به خاطر شرایط خاص جمهوری اسلامی ایران انتظار بود که آیت الله خامنه ای تو صحبتاش به نکاتی اشاره بکنه، ولی فقط به موضوع فلسطین، همونطوری که شما تو خبرتون اشاره کردید، ایشون اشاره داشت و خیلی کوتاه هم به بحث زلزله آذربایجان شرقی. در واقع تا چند روز دیگه ایران میزبان اجلاس سران غیر متعهدها در تهران هست. بحث این که چه کسانی در این اجلاس حضور پیدا خواهند کرد بحث مهمی هست، ولی آقای خامنه‌ای هیچ اشاره‌ای به این مسائل نداشت، به مسائل داخلی ایران که مقدار اختلاف هست، و حتی به شرکت احتمالی محمد مرسی حتی به این اشاره نکرد، چون هنوز واقعا قطعی نیست. فقط بعضی از خبرگزاری‌های ایرانی رو اعلام کردن. در این حال یه نکته برای من حضور و غیبت بعد آقای هاشمی رفسنجانی بود. آقای هاشمی در آیین نماز حضور داشتن، اما همونطوری که تو فیلم مراسم می‌بینیم، تو دفتر، تو سالونی که آقای خامنه‌ای سخنرانی کردن، جاشون خالی هست، و شاید این برگرده به دو روز پیش که آقای هاشمی در مراسم روز قدس در راهپیمایی شرکت کرد و یه عده علیه ایشون شعار دادن. شاید این به اون برگرده، شاید به کسالتشون برگرده، چون به هر حال تو نماز اول بودن. به هر حال این نکاتی بود که از سخنرانی و این مراسم توجه من رو جلب کرد. یه نکته هم فقط اضافه کنم به بحث مراجع، جالب بود که سالهای گذشته مراجعی که غیر از آقای خامنه ای عید اعلام می‌کردن، مانع برگزاری نمازشون می‌شدن و رفتارهای اینچنینی صورت می‌گرفت. امسال سایت‌هاشون فیلتر شده، یا در واقع سایتشون هک شده. حداقل الان تا این لحظه حسین وحید خراسانی و سایت آقای سیستانی تو ایران هک شده یا داون شده، در واقع که کسی نتونه دسترسی داشته باشه، چون این دو مرجع حداقل کسانی هستن که روز دوشنبه رو عید اعلام کردن.